تو این ویدیو ما نحوه غرق شدن تایتانیک رو از زبان کسانی که در کشتی بودن بررسی میکنیم. از لحظه برخورد تایتانیک با کوه یخ گرفته تا مسائل پیش اومده مثل کشتی که میتونست به کمک تایتانیک بیاد و نیومد و 2.5 ساعت که از لحظه برخورد تا غرق شدن تایتانیک به طور انجامید بررسی میکنیم. میخوایم ببینیم در این 2.5 ساعت چه بر سر کشتی و مسافرانش اومد. RMS تایتانیک، کشتی بخار بزرگی که در سال 1912 در اولین سفر خودش از انگلستان به نیویورک غرق شد. تایتانیک 52,000 تن وزن، 269 متر طول و 53 متر ارتفاع داشت و میتونست با سرعت 44 کیلومتر بر ساعت حرکت کنه. یکی از عیب‌های بزرگ این کشتی کمبود قایق‌های نجات اون بود. با اینکه تایتانیک ظرفیت 2435 مسافر و 892 خدمه رو داشت، فقط 20 قایق نجات برای اون در نظر گرفته شده بود که این 20 قایق برای 1178 نفر بود، به عبارتی 1/3 ظرفیت کشتی. 2 تا از دلایلی که میتونه علت این که چرا فقط 20 قایق برای تایتانیک در نظر گرفته شده بود رو توجیه کنه. اول اینه که سازنده ها و مالک های این کشتی مغرور بودن و باور داشتن که تایتانیک هرگز قرار نیست که غرق بشه. دلیل دوم هم این میتونه باشه که از نظر طراح کشتی تعداد قایق زیاد از زیبایی کشتی تایتانیک کم میکنه. 2.5 ساعت تا غرق شدن تایتانیک. تایتانیک پیش از برخورد با کوه یخی که باعث غرق شدن اون شد 6 پیام اخطار از سایر کشتی‌ها در رابطه با یخ‌های شناور دریافت کرده بود، اما به دلایلی توجهی به این اخطارها نشد. ساعت 11:40 نیمه شب 14 آوریل 1912 دیدبان کشتی متوجه حضور کوه یخ میشه و حضور اون رو اعلام میکنه. به دستور کاپیتان کشتی تایتانیک، کاپیتان اسمیت، موتورها معکوس شده و کشتی به سمت چپ هدایت شد. کشتی با سرعت 29 کیلومتر بر ساعت در حال حرکت بود و متوقف کردن اون با این سرعت بیش از 800 متر طول می‌کشید. بنابراین فرصت کافی برای چرخش به چپ و جلوگیری از برخورد قسمت راست کشتی با کوه یخ وجود نداشت. وقتی کشتی به سمت چپ هدایت شد، حدود 30 ثانیه بعد از دیده شدن کوه یخ، سمت راست کشتی با کوه یخ برخورد کرد. به عبارتی به بدنه کشتی کشیده شد. در این زمان همه نفسی راحتی کشیدن، چون فکر می‌کردن که کشتی فقط به کوه یخ کشیده شده و نهایتاً کمی فرو رفتگی باشه. اما بیخبر از این که این برخورد 90 سانتی متر بدنه کشتی رو شکاف داده بود. برای ساخت ویدیوها تایم زیادی صرف میشه. لطفاً یه لطفی بکنید و این ویدیو رو لایک کنید. 11:48 نیمه شب کاپیتان اسمیت سریع به داخل کشتی سرک میکشه و میزان آسیب رو برای اولین بار از نزدیک میبینه. فقط در 10 دقیقه اول برخورد آب تا ارتفاع 4.5 متری بالا میاد. 12 بامداد 15 آوریل خبرها به سرعت به کاپیتان اسمیت میرسن که 5 محفظه در حال پر شدنه. کاپیتان اسمیت میفهمه که تایتانیک ممکنه بیشتر از 2 ساعت وقت نداشته باشه. در نتیجه به افسران دستور میده که 20 قایق نجات رو آماده کنن. 12:05 بامداد عملیات تخلیه مسافران و خدمه آغاز شد. 12:14 بامداد کاپیتان اسمیت به جک فیلیپس، یکی از افسرهای کشتی، دستور میده که با استفاده از بیسیم درخواست کمک کنه. 12:25 بامداد تلاش‌های فیلیپس به نتیجه میرسه و کشتی RMS کالیپسیا پیغام رو میشنوه و به اونا پاسخ میده. اما این کشتی 93 کیلومتر با تایتانیک فاصله داره. حتی اگر با حد اکثر سرعتش هم حرکت کنه 4 ساعت طول میکشه تا به تایتانیک برسه. در همین حال یک افسر کشتی رو میبینه که فقط 10 کیلومتر با اونها فاصله داره. احتمال داره که این همون کشتی باشه که 2 ساعت پیش اخطار کوه یخ رو به تایتانیک داده بود.
یعنی SS کالیفرنیا. اما مسئول بیسیم این کشتی احتمالاً به خواب رفته. این در حالیه که میتونسته در کمتر از نیم ساعت به کمک تایتانیک بیاد. فیلیپس نمیتونه با این کشتی ارتباط برقرار کنه و کشتی کالیفرنیا از اونها دورتر و دورتر میشه. 12:45 بامداد اولین قایق نجات روی آبهای اقیانوس اطلس شناور شد. این قایق حدود 65 نفر ظرفیت داره، اما با 37 جای خالی کشتی رو ترک میکنه. به دلیل پیروی از قانون اولویت با زنان و کودکان است و تعداد کم زنان و کودکان در کشتی، تعداد زیادی از قایق‌های نجات به جای 69 نفر ظرفیت کامل خود تنها با چند ده نفر سرنشین در حال ترک کردن کشتی هستند. 1:30 بامداد 110 دقیقه پس از برخورد تایتانیک اولین قربانیاش رو میگیره. 5 کارمند که نامه‌های آب گرفته رو از اتاق پست نجات میدادن غرق شدن. 1:45 بامداد ملوانان آخرین قایق نجات رو به آب میندازن. از الان به بعد نجات جان هر کس به دست خودشه. در همین حین برق تایتانیک به طور کامل قطع میشه. در این تاریکی شب وسط اقیانوس اطلس با آبی که دماش به -2 درجه سانتیگراد میرسه. 1:50 بامداد آب وارد یکی از راهروهای سمت چپ کشتی شد. در نتیجه چرخش کشتی به چپ شدت یافت. 2:15 بامداد با افزایش فشار آب دیگ‌های بخار متصل به دودکش شماره 1 از جا کنده شد و آب در مسیر جدید وارد کشتی میشد و غرق شدن کشتی شتاب یافت. 2:18 بامداد تفاوت شدید وزن بین سینه کشتی که به دلیل ورود آب سنگین شده بود و دم کشتی نسبتاً سبک باعث شد بدنه کشتی در مقابل دودکش سوم ترک بخوره و بعد از چند ثانیه بدنه کشتی 2 نیم شد و تنها از طریق اسکلت تقویت شده زیرین به هم متصل موند. در همین حین دم کشتی به سمت چپ چرخید و افراد روی کشتی به بیرون پرتاب شدند. 2:19 بامداد سینه کشتی از دم که هنوز شناور بود جدا شد. دم کشتی سر و ته شد و آب از جلو وارد اون شد. 2:20 بامداد 15 آوریل در حالی که سینه کشتی با سرعت سمت کف اقیانوس حرکت میکنه، دم کشتی به حالت تقریباً عمودی چرخیده و وسایل اون به بیرون ریخته میشد. در همین حال کشتی از سطح اقیانوس اطلس ناپدید شد. در اون شب 1514 نفر از مسافران و خدمه از جمله کاپیتان اسمیت که کاپیتان تایتانیک بود و توماس آندروز طراح کشتی جون خودشون را از دست دادن. تصویر کوه یخی که باعث غرق شدن تایتانیک شد. ممنون از اینکه تا انتها همراه ما بودی. لایک این ویدیو و سابسکرایب کانال یادت نره. بهت توصیه میکنم که این ویدیو رو هم از دست ندی.